وطنم آن کی آورد مرا باز برد تا وطنم ای بسا معصیت آلود از این نافرمانی شر و بادت ز خدا تا کی از این نادانی گفته بودی که به پیری رسم و توبه کنم گفته بودی که به پیری رسم و توبه کنم چه کنی گر به جوانی به اجل درمانی هم نشینان تو در زیر لحد خاک شدن چشم عبرت بکشا خواجه اگر انسانی چشم عبرت بکشا خواجه اگر انسانی بسر خبر یکی رفتم و گفتم چونی گفت احوال چی میپرسی بیایی دانی جامعه واقفی دم باش عزیزان رفتن ترک دنیا بکن آخر که تو هم مهمانی ترک دنیا بکن آخر که تو هم مهمانی قیامت در زمینی کربلا شد عجب ظلم بدشتی کربلا شد جدا کردن سری پاک حسین را فغان و ناله در هفت آسمان شد فغان و ناله در هفت آسمان شد خداوندا تو میکردی تماشا خداوندا تو میکردی تماشا که جوی خون ز حلق شهروان شد کبوتر متزد در خونیان شهر کبوتر متزد در خونیان شهر بسوی روزه احمد روان شد بگیدی روزه چون پروانه میگشت حسینی تو شهیدی کربلا شد حسینی تو شهیدی کربلا شد حسینی تشنه لب میگفت که کوثر را نمیبینم حسینی تشنه لب میگفت که کوثر را نمیبینم عجب شروع عجب غوغاست که محشر را نمیبینم عجب شروع عجب غوغاست که محشر را نمیبینم که محتاجم بدشتی کرد بلا با قطره آبه دهان خشک است حرارت شد لبی تر را نمیبینم دهان خشک
حرارت شد لبی تر را نمیبینم که تنهایم چو شعری تشت نو دشمن هزارانند که تنهایم چو شعری تشت نو دشمن هزاران است کجا شد در زمان اصحاب لشکر را نمیبینم کجا شد در زمان اصحاب لشکر را نمیبینم کجای جد عنایم که حلقم بوسمه کردی کجای جد عنایم که حلقم بوسمه کردی چه روز است ای خداوندا پیامبر را نمیبینم چه روز است ای خداوندا پیامبر را نمیبینم کجای ای پدر دستم بگیری بس که مظلومم کجایی ای پدر دستم بگیری بس که مظلومم نشانی ذوالفقار و خط لحیدر را نمیبینم محمد بو حنیفه شاه حسن با پهلوانانند دریغا جمله یاران و برادر را نمیبینم کشیده تیر بری قتلم زهر جانی ستمگاران کشیده تیر بری قتلم زهر جانی ستمگاران کجا شد در زمان اصحاب لشکر را نمیبینم بروی سینم بنشست شمر لعنتی آخیر بروی سینم بنشست شمر لعنتی آخیر به حلقی تشنم جزمه شخنجر را نمیبینم به حلقی تشنم جزمه شخنجر را نمیبینم یا اله بنده را شرمنده محشر مکن امتانی پرگنه را دور از سرور مکن امتانی پرگنه را دور از سرور مکن اللهم صل وسلم وبارك عليه وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين پروردگار این داستان که عاجزانه بسیار کنه در خود محرم بزرگ احسان افسوس این امر معروف و نهی منکر این ثوابی مجلسی که با فیض و با برکت به خداوند
از برکت در این خاندان، در عمر ما و شما، در خاندان‌های ما و شما روزی و نصیب گرداند. فرزندان ما و شما را رنگ یعنی حافظ قرآن گرداند. زبان حافظ قرآن پروردگار با براتر و قوتر گرداند. برکت در کسب و کار و در عمرش عطا بفرماید. خداوند هر نیتی که دارن به نیت‌های اصلیشان خداوند برسانیشان. پروردگار علی جماع ما رو با نور ایمان مشرف بزنید. صابرین نحوه خانه برادر را در اعمال همه ما و شما نوشته بگرداند. دستگیر خداوند استقامت همه ما و شما بگرداند. گذشتگان همه ما و شما رحمت و مغفرت جاش جنت با نور ایمان مشرفشان بگرداند. فرزندان توفیق ما روزی و نصیب بگرداند. در راه راست، در راه صراط مستقیم هدایت فرماید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اهدنا ووفقنا إلى الحق وعلى طريق مستقيم. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا من زوال الإيمان. اللهم احفظنا من شر الظالمين. اللهم انصر الجهوش الموحدين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم ربي أولادنا كما ربيتنا وبارك لنا في أرزاقنا يا رزاق. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.